امام صادق فرمودن خدا در بین شما 5 چیز محترم داره، حرمت اینها رو نشکنید. ان لله فی بلادکم 5 حرم. حرمت رسول الله، اولیش حرمت پیغمبره. حرمت پیغمبرم نباید شکست، از پیامبر نباید جلو افتاد. نام رسول خدا برده میشه، صلوات بر اون حضرت فرستاد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجا. نسبت به پیغمبر حتی خدا تو قرآن رو با اسم صدا نزده، یا ایها الرسول یا ایها النبی. کنار حرم پیغمبر فریاد نباید زد، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. این یک. دوم، ادب در مقابل در واقع یا حفظ حرمت آل رسول الله. فرمود حرمت رسول الله، دوم حرمت آل رسول الله. فرزندان پیغمبر، ائمه اطهار، حرمتشون باید حفظ بشه. سوم حرمت کتاب الله، قرآن. بینندگان عزیز، چون مبتلا به عرض میکنم، حرمت قرآن 2 جوره. یه حرمت ظاهریه، به هیچ وجه قرآن رو زمین نگذارید. این رسم غلطی است، بعضی جاها قرآن رو تو حرم ها میگیرن رو زمین میگذارن. قرآن باید بالاتر باشه. اتاقی که قرآن توشه پا دراز نکنید، نخوابید یا بالا بگذارید. قرآن رو دست بیوضو نگذارید. قرآن خوانده میشه گوش بدید. خیلی بدگاهی قرآن خوانده میشه مردم حرف میزنن. بابا این صریح قرآنه. فرمود وقتی قرآن خونده میشه گوش بدید، ساکت باشید. یه بحث حرمت قرآن هم حرمت عملی قرآنه. غیبت نکنیم، تمسخر نکنیم، محکم حرف بزنیم، آبروی همون نریزیم، اصلاح کنیم بین هم، با همسر مهربان باشیم. اینا هم حرمت عملی است. پس 5 چیز محترم در بین شماست: حرمت پیامبر، حرمت آل پیامبر، حرمت کتاب خدا. 4م حرمت کعبة الله. یه وقتی نگن آقا ما پولامونو بدیم به فلان آقا. خب در طول دورانی که ائمه ما رفتن حج، مگر فکر کردید افراد صالح خلیفه بودن؟ عبدالملک مروان خبیث خلیفه بوده، امام سجاد حج میرفته. غالبا مدیریت خانه خدا و حرم پیغمبر در زمان حکومت‌های جور بوده. ما کاری به اونا نداریم. اگر کسی حج برش واجبه، در روایات داریم نباید بذارید این خانه خلوت بشه، دائما باید احترام بشه. شما فکر کردید امام رضا مثلا در زمان حکومت کی می آمده حج؟ هارون، مأمون، اینا حاکمای بنی عباس خبیث بودن. اینا رو یه وقتی گول نخورن بعضی آقا، نمیخواد بری حج پولتو به فقرا بده. نه، اگر کسی حج بهش واجب باشه نره، واجب باشه نره. جان بده بهش میگن یهودی بمیر یا نصرانی. مسلمان نمیمیره، واجب مثل نمازه اگر استطاعت داره. و 5م حرمت المؤمن. این خیلی مهمه. حرمت مؤمنم خدا ادب در مقابلش باید حفظ بشه. این 5 تا هم خدا سفارش کرده: پیامبر، آل پیامبر، قرآن،